خود پیامبر جز علامات نزدیک شدن قیامت، ولی الان هزار خورده سال گذشته. میگه اگر اون روزی که دجال مطرح میشه میاد بیرون و کل دنیا میره، با همه مردم صحبت میکنه، 40 روز در دنیا میمونه، سرعتش مثل سرعت ابر که باد پشتشه، با همه مردم تماس میگیره، میگه من خدام، قدرت نمایی میکنه، به زمین میگه هرچی درخت داری بوته داری برویان، به آسمان میگه ببار میباره، آدم میکشه از وسط دونس میکنه، دوباره زنده میکنه، فتنه است، توی یک دستش بهشت، توی یک دستش جهنمه. ولی اون دروغگوست یک چشم بیشتر نداره، یک چشم دیگهش گوشته. مسیح دجال تو هر شهر و روستا و کشوری و ملکی میره، به جز در مکه و مدینه نمیتونه وارد بشه. در اون روز فرشتگان شمشیر به دست از مکه و مدینه حراست میکنن، اگر یک قدم نزدیک بشه تکه تکش میکنن، بر کوه بلندی خیمه میزنه در اطراف مدینه و هرچی منافقین در مدینه صدا میزنه بیایی بیرون پیش من، طرفداران من بیاید پیش من. پیامبر صلی الله علیه و آله میفرماین اگر من زنده بودم از امتم دفاع میکنم، اما اگر در زمانی غیر از زمان من ظهور کرد، این اوصافشه، فریبش نکنید. بیشتر طرفدارانش یهودن و سرمایه داران و زنها. در روایات وارد شده که از خراسان ایران یا از اصفهان خارج میشه. وقتی از اصفهان خارج میشه 70,000 یهود اصفهان همراهشن. بزرگترین فتنه از شرقه، پیامبر اشاره کرد، و این دجال، این اوصافشه. گفتم که در آخر زمان دو تا قدرت میمونه، شر محض و خیر محض، و دولت یهود در آخر زمان قبل از مسلمان ها شکل میگیره. دولت یهود که اسرائیل نیست، و بعد مسلمان کشی میکنن و خداوند مسلمان ها رو بر یهود پیروز میکنه، بعد کوه و درخت و دشت و سنگ و تپه و به صدا در میاد، ای برادر مسلمان یهودی پشت من قایم شده، بیا اونو دستگیر کن و به قتل برسان. دجال که ظهور پیدا میکنه، خداوند عیسی مسیح را میفرسته دوباره به دنیا، در حالی که دو تا دستش بر دو تا بال فرشتگانه، از آسمان میاد پایین، کنار منارت البیدا شرقی دمشق، این دمشقی که الان پایتخت سوریه است، چقدر مسلمان کشی داره توش میشه، سرزمین شام، سرزمین محشره. دجال بزرگ آخر زمان در شام کشته میشه به دست عیسی مسیح، در محلی به اسم باب لد در فلسطین. وقتی گفتیم شام 4 کشوره، فلسطین، اردن، سوریه و لبنان، این 4 کشور بهش میگن شام. عیسی مسیح در حالی که دو تا دستش بر دو تا بال فرشتگانه میاد پایین، کنار منارت البیضا، مناره سفید در دمشق، شرقی دمشق، و وقتی میاد به دنیا اولین کاری که میکنه میگه اشهد ان لا اله الا الله و اشهد ان محمدا عبده و رسوله، شهاده به اسلام میده. هر پیامبری که بعد از اسلام بیاد، بعد از اسلام هیچ پیامبری نیست، بعد از پیامبر رسول الله صلی الله علیه و سلم، ولی عیسی مسیح به دنیا میاد. چرا به دنیا میاد؟ به خاطر که صلیب خورد بکنه، چون مسیحی ها گفتن ما عیسی رو کشتیم به دار کشیدیم، خداوند میگه اینا دروغ میگن، و ما قتلوه یقینا انی متوفی که و رافعک الیه، من تو رو قبض روح کردم و بلند کردم به آسمان. خداوند وقتی که دشمنانش
دشمنان عیسی مسیح رفتن که عیسی مسیح رو بکشن، به قتل برسانن، خداوند اونو قبض روح کرد و شبه صورت عیسی مسیح رو انداخت تو کسی که کار دستش بود، خنجر، تو صورت یکی از اونایی که جز قاتلین بود. و وقتی مسیحی ها رسیدن که دیدن که چه؟ عیسی داخل، گفت من عیسی نیستم، گفتن نه صورتت عیسی است دیگه. و خداوند عیسی رو قبض روح کرد، پیغمبر اولوالعزم، برد به آسمان ها. پس تنها کسی که پیغمبری که بعد از پیامبر صلی الله علیه و سلم به زمین میاد عیسی مسیحه. یک بار دیگه خداوند بهش اجازه میده بیاد روی زمین و اولین کاری که میکنه میگه اشهد ان لا اله الا الله و اشهد ان محمد رسول الله، شهاده به اسلام میده. دومین کار در ملأ عام صلیب و خرد میکنه. اون موقع دیگه اینترنت رو به اوج میرسه، سرعت اینترنت به اوج میرسه، سرعت ارتباطات به اوج میرسه. حالا تو تصور بکن شاید چند هزار سال دیگه، چند میلیون سال دیگه، دیگه چی میشه؟ سرعت دجال الان تعجب میکنی. یک زمانی با قافله از مکه تا بیت المقدس شاید چه روز بوده با قافله شطور، ولی الان با 2 ساعت میرن با پرواز. یه روزی میرسه که شاید با 30 ساعت برن. یکی از علامات نزدیک شدن قیامت سرعت زمانه. زمان سرعت پیدا میکنه، خیلی سرعت پیدا میکنه. چطوری دجال با همه مردم صحبت میکنه؟ فضای مجازی. الان این پخش زنده است، تو کل دنیا الان دارن میشنون. تکنولوژی و فناوری به کجا رسیده؟ این تکنولوژی و فناوری در اختیار دجال هم قرار میگیره. اون زمان دیگه خیلی خودش عرضه میکنه. پس سرزمین شام سرزمین محشره. خدا داره آماده میکنه. ناراحت نباشید، کودکان سوریه قتل عام میشن، کودکان عراقی قتل عام میشن، مسلمانان عراق و سوریه و فلسطین دارن قتل عام میشن. این مقدمشه. خدا میخواد اونها رو خالص بکنه. خدا صبر عجیبی بهشون داده، بهترین و قویترین و